شبیه ارداس. اینجا فرودگاه شارجه است. ما داریم میریم هند. داریم میریم جنوب هند، یه شهری به اسم کوچی. توی چند روز گذشته با رفیقایم که هند رفتن صحبت کردم. نظرها خیلی متفاوت بود. یه سری خیلی خوششون اومده بود، یه سری میگفتن خیلی جام قطعه، میخوای بری هند؟ خلاصه داریم میریم ببینیم چی میشه. یعنی این حرفای ضد و نقیض بیشتر منو مشتاق کرد تا ببینم هند چه خبره. البته ما داریم میریم جنوب هند. همه این تجربیات از شمال هند. رسیدیم کوچین، جنوب غرب هند. سفرمون از اینجا شروع میشه. راستی یه نکته هیجان انگیز در رابطه با فرودگاه کوچین، تمام انرژی لازم این فرودگاه با پنل‌های خورشیدی تامین میشه. یه تخم مرغ آبپز درسته، یه نونی که همینجا اینجا اون آقای داره درست میکنه در لحظه، و یه چیزی که سوخت فلفلش ته نشسته اسمش هند جاییه که یاد میگیری بدون اینکه مالک چیزی، کسی یا جایی باشی میتونی خوشحال باشی. من با این جمله رفتم هند. تورهای ماهیگیری چینی. یه روایتی میگه 600 سال پیش چینی ها این فوت و فن رو به این منطقه آوردن و اصلا کوچی یا کوچین ترکیب کو و چینه به معنی شبیه چین. اینجا یه هتلیه که محمد اونجوری که در موردش خونده میگن که از بهترین پروژه های مرمت و بازسازی این منطقه بوده. یعنی یه خونه قدیمی تاریخیه که ارزش داشته رو به هتل تبدیلش کردن. ما اومدیم که هم خودش رو ببینیم هم غذا اینجا بخوریم. بعد یه غذا سفارش دادیم که از نظر خودشون نات اسپایسیه ولی داریم میسوزیم. یعنی اون چیزی هم که نات اسپایسی از نظر اینا ما رو میسوزونه. جالبه، یه ظرف برنج و میگو و سبزیجاته که شیرین و تنده و به عنوان کناریش یه خرمای تنده و یه ماست با یه سری سبزیجات و خیار و اینا. ما کلا 2 روز هندیم ولی چندین تا غذای عجیب غریب خوردیم. اینم الان یه چیزیه که یه انقدر برنجی وسط بود، بعد یه ظرف دوغه با یه ظرف یه چیز دیگه نمیدونم چیه ولی گفتم تنده. نریز همه رو میکس میکنن وسط این بشقاب با دست. الان دید ما خارجیم با دست سخت نمونه برامون رفت قاشق بود. با دست اینا رو همه رو میکس میکنن، با دست برنجه رو اینجوری شل و شفتش میکنن میخورن، بعد باهاش آب داغ میخورن. یعنی اصلا برای شروع برام آب داغ آورد. داغ بکن توی یه فضای خیلی مرطوب و گرمیم میری تو رستوران باید غذای تند بخوری و آب داغ. دیگه خودتون تصور کنید دیگه. اینجا خیلی سبزه. یه وقتایی وسط شهر میپیچی توی کوچه یهو با یه همچین منظره‌ای مواجه میشی.
از کوچی میریم به کانور. قراره 10 ساعت تو قطار باشیم. 5 دی ماه 26 دسامبر روزیه که قراره توی این منطقه خورشید بگیره و این دلیلیه که ما تصمیم گرفتیم این روز توی این منطقه باشیم. شاورما، سالاد زیتون، Putti, your putti, پوتی؟ putti. with coconut and rice, yeah? Yeah, coconut rice. Same this one. Idiyappam. Idiyappam. You are from where? ایران. Iran. Yes. Come, super. Thank you. فردا قراره خورشید بگیره. اول داریم میریم که بلیطای اتوبوس شهر بعدی رو بگیریم و بعدش بریم یه قابی پیدا کنیم که فردا از اون قاب خورشید گرفتگی و تماشا و عکاسی کنیم. فردا میخوایم با اتوبوس بریم به میسور. خیلی بامزه، کلا پنجره ندارن. بعد قیمت پنجره ندار و پنجره دار با هم خیلی فرق میکنه. پنجره دار یعنی که خودش توش ایر کاندیشن داره. پنجره ندار یعنی ایر کاندیشن طبیعی. 8 تا 4 دقیقه تا 11 و 4 دقیقه. اینم ساعتش هم نوشته. اینم احتمالاً اوجش، آره اوجش 9:25 تا 9:28 ساعتش هم اینجا زده. اینجا در جنوب غرب هند کنار یه ساحلی کنار اقیانوس هند که اومدیم لوکیشن های خورشید گرفتگی فردا رو چک کنیم، به این میگن فالوده. به ما گفت فالوده داریم، ما فکر کردیم همون فالوده خودمونه دیگه، گفتیم آره میخوایمش. اصلا به این میگن ارزیابی محیطی برای خورشید گرفتگی در یک روز قبل. Hello. Happy New Year. Happy Christmas. Happy Christmas. Hello. Hello. Thank you. اینجا کارگاه ماهیگیراست که دارن تور ماهیگیر رو تعمیر میکنن و جمع میکنن و آمادهش میکنن برای اینکه برن ماهیگیری کنن. تا تاریکی هوا دنبال یه جای خوب برای عکاسی از خورشید گرفتگی گشتیم. حالا داریم برمیگردیم اقامتگاهمون تا فردا صبح زود دوباره بیایم اینجا برای دیدن و عکاسی از خورشید گرفتگی. اومدیم همون جایی که برنامه ریخته بودیم برای دیدن خورشید گرفتگی. آب نسبت به دیشب اومده بالا طبیعتا، جزر اومده و اینکه یه ذره هوا ابریه. امیدواریم که تا ساعت خورشید گرفتگی که 8 صبح شروع میشه اوضاع بهتر شده باشه. اولین پرتو خورشید روز 26 دسامبر. فریسا خانم چه خبر؟ سلامت. گرفته جزئی شروع شده. وای وای گرفته حلقوی. وای
وای وای وای وای گرفته کامل. بذار زوم رو برابر کنم ببین. محمد و چند تا دوست ماهیگیر هندی که اون روز به ما پیوستند مشغول تماشای خورشید گرفتگی بودند و من هم مشغول عکاسی. و بعضی ها مثل این آقای ماهیگیر داشتن کارهای روزمره‌شون رو انجام میدادن. دست به سر صورتم نمیزنم، همینجوری قرمز و عرق کرده و ضد آفتاب و ماسیده توی فیلم باشه، چون واقعیت این لحظه با الان همینه. خورشید گرفتگی تموم شد. 100 روز پیش برنامه ریزی برای این خورشید گرفتگی شروع شد. این آقایی که اینجا تشریف دارن، آقای محمد، 100 روز پیش با هم صحبت کردیم که بریم این گرفتو ببینیم. داریم میریم یه جایی بشینیم عکس و فیلمای خورشید گرفتگی رو ادیت کنیم و آماده بشیم برای ادامه سفر. عصری بلیت اتوبوس داریم به یه شهر دیگه. و بالاخره توی ایستگاه اتوبوس و قبل از حرکت اتوبوس یکی از عکس‌های خورشید گرفتگی آماده شد تا یه عالمه از خستگی‌های این چند روز رو بشوره و ببره. این ماجراجویی با لست سکند ممکن شد.